توت فرنگی با اینکه ظاهر ترسناکی برای افراد دیابتی داره، ولی یکی از بهترین میوه ها برای افراد دیابتی محسوب میشه. فقط یک سری نگرانی ها در خصوص سموم و آفات کشاورزی وجود داره که تو این ویدیو میگیم چیکار کنین که از شرش رها بشین. خب همونجور که میدونید توت فرنگی یکی از میوه‌های تابستانی بسیار خوشمزه است که سرشار از آب و ویتامین C هست، به طوری که یک لیوان توت فرنگی هولوش 46 کیلوکالری انرژی برای ما داره، هولوش 3 گرم فیبر داره و مقدار زیادی ویتامین C، منیزیم و آنتی اکسیدان‌هایی مثل آنتی سیانین که همه اینها کمک میکنه یک مواد غذایی بسیار عالی و در عین حال کم کالری باشه. در کنار این شاخص گلایسمیک ایندکس بسیار پایینی هم داره. شاخص گلایسمیک ایندکس چیه؟ این یک معیاری هست برای اینکه بفهمن هر غذا چقدر میتونه قند خون رو بالا ببره. اومدن انواع غذاهای مختلف رو بررسی کردن، به افراد مختلف دادن، بعد از اون اومدن میزان قند خون رو چک کردن ببینن هر غذایی چقدر داره قند خون رو میبره بالا. یه عددی هست بین 0 و 100 که هرچی به 100 نزدیکتر میشه خب یعنی بدتر هست و این غذا میتونه قند خون رو بیشتر بالا ببره. و معمولا غذایی که زیر 50 هستن برای افراد دیابتی و افرادی که مشکل قند خون دارن بهتر است. توت فرنگی عدد گلایسمیک ایندکسش 40 و یکی از بهترین غذاهایی هست که و میوه‌هایی است که میتونن افراد دیابتی استفاده کنن. فقط دقت کنید این گلایسمیک ایندکس برای خود توت فرنگی است، نه غذایی که توت فرنگی دارن. یعنی مثلا شما برین کیک بخرین روش توت فرنگی باشه یا مثلا دسر توت فرنگی یا ژله توت فرنگی حساب کنید و مواد شکردار بهش بزنین، خب دیگه اون بحثش جدا هست. ولی از جمله کارهای خوبی که میتونید بکنید اینه که شیر توت فرنگی بخورید یا ماست و توت فرنگی با هم قاطی کنید. خیلی کار خوبی هست، چرا که هم میزان پروتئین دریافتیتون بیشتر میشه، هم میتونید یه دسر خوشمزه رو استفاده کنید. تا اینجا ویدیو چطور بوده؟ اگه خوشتون اومده ممنون میشم یه توت فرنگی توی کامنت ها برام بذارید. با این حال گفتیم یک سری نگرانی ها در خصوص توت فرنگی وجود داره. کلا طرز تهیه و کشت توت فرنگی جوری هست که میزان آلودگی های بالایی داره و چون ما اونم پوست نمیگیریم و به صورت کامل میخوریم، جوری که میتونه سموم و آلودگی های زیادی وارد بدن ما کنه. اصلا جهاد کشاورزی هر سال یه لیستی از مواد غذایی که بیشترین میزان آلودگی ها و سموم کشاورزی رو داره اعلام میکنه که معمولا تو چند سال اخیر توت فرنگی همیشه اون صدر بوده. ولی با این حال این نباید مانع از این بشه که ما توت فرنگی بخوریم. باید ببینیم چه کار میتونیم بکنیم. کلا شستشوی مناسب توت فرنگی میتونه تا 80% این سموم رو کم کنه. فقط باید دقت کنیم وقتی میخواین توت فرنگی رو بشورین حتما سعی کنیم ما توت فرنگی های رسیده رو بخوریم و توت فرنگی های کال رو بذارید به زمان بذارین کنار تا اونها برسن. از طرف اگه توت فرنگی له شده یا خرابی دارید اون هم جدا سازی کنید، چرا که باعث میشه بقیه توت فرنگیاتون خراب بشه. و حتما اون ساقه توت فرنگی و قسمت سبزشو تا زمان میل کردن جدا نکنید، چون وقتی جدا میکنید خب باعث میشه میکروب ها و انواع آلودگی ها وارد خود توت فرنگی بشه. همین به هم صورت کامل اول بشورید کامل. حتی میتونید از آب نمک و سرکه استفاده کنید و مقداری در اونها قوطه‌ور باشن. حالا بعضیا حساس هستن روی مثلا تخم مگس سرکه و اینا کمک میکنه که اونها خارج بشن، در این حال کمک میکنه سموم هم خارج بشن. ولی دقت کنید اصلا از مایع ظرفشویی یا دستشویی اینا برای شستن توت فرنگی و میوه ها استفاده نکنید، چرا که اینا خودش وارد میوه میشه و ما اومدیم یک میوه سالم بخوریم وقت ببینیم کلی مثلا مواد شیمیایی داریم وارد بدنتون میکنه. گفتم از آب نهایتا آب نمک آب سرکه میتونید استفاده کنید، کامل بشورین و آب کشی کنید و بعد از اون میتونید بذارین خوش بشه و هنگام استفاده اون ساقه توت فرنگی رو جدا کنید. امیدوارم مطالبی که گفته شد به درتون بخوره و بتونید از توت فرنگی هم مثل سایر میوه ها لذت کافی رو ببرید.